سلام. امروز می‌خوایم درباره مسیر شروع کارآفرینی صحبت کنیم. من بیژن باقری هستم، گوینده تبلیغات، مدیر مجموعه استودیو آسمان صدا و مدیر دوبلاژ. و منم علی موردی هستم، مشاور و کوچ کسب و کار. در خدمت شما هستم. خب به دومین قسمت از برنامه دانشگاه کسب و کار خوش اومدین. امروز می‌خوایم درباره این صحبت بکنیم که چطور آدم میتونه اون کارآفرینی و مسیرش رو استارت بزنه و این مسیر رو رفته رفته طی کنه و به موفقیتی که مطلوبش هست برسه. ببین آقا بیژن، کسی که میخواد یه مسیر رو شروع بکنه و خلاصه از یه محیطی که یه مدتی خودش تصمیم گیرنده نبوده، یه سری مسئولیتایی داشته، یه سری وظایفی رو داشته و اون وظایف رو یه نفری براش تعریف کرده و وقتی میخواد این مسئولیتی که یه نفر واسش تعریف کرده رو حالا برای خودش تعریف کنه، یه چالشی داره. اولین چالشش اینه که تعهد به خودش رو باید اون فرد داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی ماها زمانی که طبق تجربه، طبق علمم اینو ثابت کرده، وقتی خودمون یک نفر به ما یک مسئولیتی رو میده، یک نفر واسه ما یک شرطی رو میذاره، یک نفر واسه ما یک تعهدی رو میذاره، ما خودمون رو خیلی موظف‌تر میدونیم تا اینکه خودمون اون تعهد رو برای خودمون داشته باشیم. مثلا دارم میگم اگر شما به من بگی ساعت 10 بیا، من همیشه اون ساعت خودم رو سعی میکنم که برسونم. واسه اینکه چی؟ واسه اینکه شما اون ذهنیتی که درباره من داری که من آدم آن تایمی هستم رو حفظ بکنم. ولی خیلی اوقات هستش که کارآفرینا وقتی میخوام مسیرشون رو شروع بکنم اون تعهد رو ندارن. مثلا اگر قراره که در فلان تاریخ یا فلان ساعت یه کاری انجام بدن، چون کار برای خودشونه خیلی اوقات اینو میذارن و این شاید بهت بگم مختص اونایی هم که شروع میکنن نیست. خیلی اوقات مثلا کسایی که 10 سال 20 سال سابقه کارم دارن اون تعهد رو ندارن. اولین نکتهش به نظر من اینه که یه نفر باید تو کارش تعهد داشته باشه. درسته؟ تعهد و خوشقولی کلا همیشه باید باشه. حتی آدم مثلا کارآفرین باشه، خودش لیدر یه کسب و کاری باشه، به هر حال یه مشتریایی داره. یه سری هم میگن your customer is your boss. مشتریت رئیست. دقیقا. خب من قول دادم که مثلا این کار رو حاضر کنم تا این تاریخ این ساعت مثلا خروجی رو بدم. خودم رئیس مجموعه ممکنه باشم ولی این قول رو دادم. یعنی رئیس من میشه مشتری که این سفارش رو داده و زمانی هم که من قبول کردم که این کار رو انجام بدم باید تا انتهای اون پروژه متعهد باشم، باید خوشقول باشم. این خوشقولی تو کارمندی به یه نحوه، تو در واقع زمانی که طرف خودش رئیس هست باز به یه نحوه دیگه است. ولی وقتی خودش میخواد تو مسیر کارآفرینی و حالا کسب و کار خودش وارد بشه، این تعهد خیلی سخت‌تر میشه. چون ماها خیلی هوای خودمون رو بیشتر داریم توی این چیزا و سعی میکنیم که اگر اون تعهد اذیتمون بکنه سریع یه مقدار از کنارش در بریم. پس نکته اول به نظر من تعهده. اون تعهده رو اگر وارد کارآفرینی شدی باید داشته باشی. یعنی اینجا دیگه کسی نیست به تو بگه چرا سر این تایم این کار رو انجام دادی یا انجام ندادی. اگر انجام ندی درآمدی نداری و اگر هم انجام بدی اون درآمده داره. خیلی جالب بودش که من اول کارم یه سفارشی اومد. خب ما تو زمینه دیجیتال مارکتینگ وارد شدیم. اولش خدمات طراحی سایت، سئو، نمیدونم تبلیغات، اینا رو انجام میدادیم. از طرف یک دندانپزشک یه سفارشی به ما داده شد که واسه سایت طراحی بکنیم. قرار بودش مثلا فرض کنید ما تا 5 شنبه یک استلام قیمت بهشون بدیم و یه پیش فاکتوری بدیم که مثلا این هزینه ها رو میشه. یکی 2 روز اینور اونورتر شد، دیرتر شد و وقتی ما تماس گرفتیم گفتیم ما پروژه رو دادیم به یه نفر دیگه، ممنونم از شما. یعنی به همین سادگی. یعنی شاید اولش این محیطی که الان داریم، این ویدیوکستی که داریم میگیریم از کف بازار و تجربه قرار گرفته بشه. یعنی خیلی حرفای قشنگ اینستاگرامی و نمیدونم رنگ و لابدار آره نمیزنیم که ما نمیزنیم. شاید واقعیت‌گرا هستیم. آره واقعیت‌گرا باشیم و مطمئن باش اگر از این
حرفا داری خوشحال میشی، بدون که تو قراره اون مسیر درسته رو بری و اگر الان داره یکم بهت برمیخوره بدون که یه مقدار باید تجدید نظر بکنی تو این چیزا. یه چیزی هم من بگم شکر تو کلامت، چون ممکنه وقت اشتباه گرفته بشه. همیشه وقتی یه کارفرمایی مثلا الزاماً یه کاری رو به شما نداد و همین اتفاق افتاد، این دیالوگ رد و بدل شد، دلیل نمیشه که به این شکل بوده باشه سناریو. ممکنه داستان فرق کنه. مثلا رفته همزمان به 10 نفر پیام داده دقیقا. تارگتش اصلا قیمت بوده، شما قیمتی رو گفتی، تجربه هم داری، مثلا گفتی من این کار رو با اینقدر قیمت انجام میدم، برآوردش میشه این. گفته تقی، علی، قلی، فلانی، خب الان تارگت من قیمته، بودم برم دنبال اونی که ارزون تر چیز میکنه. حالا بعضیایی که یکم زرنگ ترن میان دنبال اونی میگردن که در واقع در کنار ارزون تر بودنش کیفیت بالاتری هم داره. اینا تفکر مثلا یه سری تهیه کننده است که اگه اون آرتیسته یا اون بیزنسمنه که داره برآورد قیمت میده یه کوچولو زرنگ باشه، میاد حداقل اگرم کیفیت نداره فیگور کار با کیفیت رو میگیره جلوی تهیه کننده که من مثلا من این کیفیت رو در اختیارت میذارم با اینقدر قیمت، از همه ارزون تر میگیرم. بعد طرف که پروژه رو بگیره. آره، بعد طرف خوشخوشانش و اینا میگه خب چی از این بهتر. شما فکر نکنین که چیزی رو از دست میدین. دقیقاً. ببینید حالا این خیلی اوقات آدمایی که اگه قسمت قبل رو دیده باشن و حتما اینجا پیشنهاد میکنم که اون قسمت قبل رو ببینید، یه بخشی شما بهش اشاره کردیم، گفتیم اون اعتماد به نفسه هستش که خیلی مهمه توی مسیر کارآفرینی. خیلی تو شروع کار به هر حال وقتی ما یک مسیر رو داریم شروع میکنیم که هیچ اطلاعاتی نداریم یا حداقل اطلاعات رو داریم، یه مقدار اعتماد به نفسمون پایینه و خیلی اوقات مشتریایی که میان و میرن و خلاصه مشتری ما نمیشن، میان استلام قیمت میگیرن، میان 4 تا سوال میپرسن، اینا ما فکر میکنیم که خیلی اوقات این مشکل از ماه، در حالی که اصلا به قول آقای باقری، آقا بیژن، اصلا تارگت شما نبودید. یا تارگتش قیمت بوده، یا تارگتش خدمت کسب و کار بوده، یا تارگتش کیفیت بوده و اینجا به خودتون نگیرید. خیلی اوقات این رو بپذیرید که شما تو شروع کارید و قراره که رفته رفته کارتون رو ارتقا بدید و اصلا هم تو این زمینه کمالگرایی نداشته باشید. بله. نکته بعدی توی بحث ایده است که آقا خب ما الان میخوایم یک خدماتی رو یا یک کاری رو، یک کاسبی رو راه بندازیم. چطوری بتونیم اون چیزی که به دردمون میخوره، وارد اون صنعتی که به دردمون میخوره بشیم؟ چند تا نکته است. اینو اگر بری از مثلا آدمای معمولی بپرسی چی میگن؟ به صورت پیش‌فرض میگن برو دنبال علاقت. آره دیگه. تو مدرسه اینو میگفتن، تو دبیرستان هم اینو میگفتن، تو دانشگاه هم اینو میگفتن، کسی هم نگفت اصلا این جمله درسته یا نه. حالا من یه سوالی میپرسم. من الان علاقم اینه که مثلا برم دنبال مثلا مهارت لافدوزی. اوکی؟ فرض کنین الان مثلا علاقه من. به نظر شما من تو این شغل میتونم موفق بشم؟ یه نسبتی وجود داره به اسم عرضه و تقاضا. دقیقاً. خب اون بالانسش، اون نیازهای اولیه هر جامعه‌ای رو باید بررسی کرد. حالا اگه طبیعتاً نیاز بالا باشه این موضوع هم میتونه حائز اهمیت باشه، ولی الان همچین چیزی نیست. یعنی ما الان آدمای زیادی رو نداریم که مثلا دنبال این باشن که یه نفر واسهشون لاف بدوزه. مال 10 سال پیش بود، مال 5 سال، نهایتاً دیگه 10 سال پیش بود. از یه جا به بعد شما دیگه یک سری مهارت ها رو حتی اگر علاقه هم داشته باشید نمیتونید واردش بشید. واقعیت اینه که آقا بیژن الان ما توی شرایطی داریم زندگی میکنیم، نه شرایط ایران، شرایط دنیا، اینه که خیلی از فارغ التحصیلین دانشگاهی و کلا خیلی از جوونا بیکارن به خاطر اینکه رفتن مهارت یا یک چیزی رو یاد گرفتن که بازارش نیست. یعنی صرفاً بر اساس اون علاقه رفته کار کرده. مثلا یک سازی رو یاد گرفته که چه میدونم اصلا مورد پسند ایرانی ها نیست. اگر بخواد تو اون ساز
مثلا کنسرتی برگزار بکنه یا باید چندین سال زحمت بکشه و اون ساز رو فرهنگ سازی بکنه تو جامعهش که یه اصطلاحاً کفش فولادی میخواد، یا اینکه بعد بلندش بره دیگه، یا اینکه بازار جهانی داشته باشه، از داخل کار کنه. آره. کسایی هستن که من اینو خیلی طول کشید که بفهمم داخل همین ایران دارن با هانس زیمر کار میکنن، ولی حالا به یه سری دلایل. هانس زیمر چیه من نمیدونم. هانس زیمر موزیسیانی که آهنگ بتمن رو ساخت، دزدان دریای خیلی کارایی. دوستان نمیدونن. آره جزو آهنگسازای فوق العاده تراز اول سینمای جهانه و مثلا خب موسیقی بخشای مختلف داره دیگه. یه بخشی از کارشو از داخل همین ایران انجام میدن و براش میفرستن. این یه بازار جهانیه که طرف کلن الان باهاش صحبت میکنیم، مثلا یه میکس و مستر کار خفنه اسم و رست داره، میگه من الان 6 ساله تو بازار ایران نیستم. خونه زندگیش، استودیوش، همه چی داخل ایرانه ولی داره کاملا جهانی فعالیت میکنه، به دلار میگیره. دقیقاً. ولی ببین آقا بیژن، خیلی از آدم ها، باز میگم این ویدیوکستایی که قراره به درد بخور باشه واسه اکثریت آدم ها. وقتی ما داریم توی ایران کار میکنیم، خیلی از آدم ها اصلا اون میشه گفت کشش رو ندارن که بخوان انقدر فعالانه کار بکنن که برن مثلا بازار جهانی رو پیدا کنن، توی کارشون مثلا در اون سطح پیشرفت کنن. میخوایم یه مسیر رو ببریم جلو که یه نفر الان ویدیو کستا رو داره میبینه قشنگ بتونه اون خروجیه رو بگیره. واسه همین من دارم این نکته رو میگم که آقا شما اولین کاری که میخواید راه بندازید، آره بیس کارتونو، اوکی، نذارید روی اون نیچی که اصطلاحاً اون گوشه‌ای از بازاری که شاید درآمد خیلی بالایی هم داشته باشه اما بازارش راحت پیدا نشه. پیشنهاد من احتمالاً تو گویندگی هم همچین چیزی هست. میگن تو شروع کار خودتو بکشون سمت اون چیزی که بتونی یه مقدار هم کار زیاد انجام بدی، اوکی، هم بازارش باشه، حالا درآمدی هم داشته باشه، اوکی. بعد خودتو بکشون به سمت این که مثلا یه مقدار خدماتتو خاص‌تر بکنی. مثلا دارم میگن اگه میخوای کارتو شروع بکنی تو حوزه مثلا پوشاک، نرو پوشاک لوکس کار بکن تو که اصلا تجربه فروش محصولات لوکس داره، چون محصولات لوکس رو برندهای لوکس دارن میفروشن. یه برند صفر نمیتونه محصول لوکس رو بفروشه. بیا محصولی رو کار بکن که همین الان اگر تو هیچ برندی هم نداشته باشی، هیچ هزینه مارکتینگی هم نکنی، خیلی سریع ازت مشتری بیاد بخره. اصلا فکر نکنه دنبال این که از تو بخره یا از یه نفر دیگه. اوکی. این از این نکته. شما نکته دارید بگید؟ خدمتتون عرضم که در رابطه با اینکه گفتی گویندگی هم همچین چیزیه، گویندگی اونم باز ژانرهای مختلف داره که عرض و تقاضاش هست و رده‌بندی درآمد هم داره که پایین ترین رده درآمدیش میشه در واقع گزارشگری، حالا برای تلویزیون یا رادیو، بعد میشه گویندگی رادیو که اونم باز درآمدش پایینه، بعد میشه دوبلاژ که اونم باز درآمدش پایینه، بعد میشه نریشن که یه خورده بهتر میشه و حالا باز کتاب صوتی، اونم باز گرید پایین و گرید خوب داره و گویندگی تبلیغات در حال حاضر بهترین گرید قیمتی رو داره و اوکی درآمدش، به شرطی که اون شخصی که کار میکنه بازار کار رو تا حدی تو مشتش داشته باشه، حداقل برای خودش. به نظرتون واسه چی گویندگی تبلیغات درآمدش الان بیشتره؟ چون عده کمی از گوینده ها در این بازار فعالیت میکنه. یعنی یه کاریه که شما مثلا نگاه بکنی، مجموع گوینده هایی که در دوبله و رادیو فعالیت میکنن مثلا بگیم چند هزار نفر، مثلا 4000 نفر، 5000 نفر، سراسر ایران ها، جوون، پیر، پیشکسوت، کم تجربه، بیت، همشونو با هم حساب بکنیم میشه 4000 نفر، 5000 نفر تو سراسر کشور. ولی گوینده های تبلیغات رو بیای بشماری،
همه رو اگه حساب بکنی، حتی گویندهایی که در قید حیات هم نیستن حساب بکنی، نهایتاً 100 نفر 150 نفر 50 نفرم بگیم من اشتباه کردم، 200 نفر نهایتاً هستن. باشه. اینجا همون بالانس عرضه و تقاضا پیش میاد. بعد تازه همون عده‌ای هم که هستن اینا دو ورژن تقسیم بندی میشن. یه ورژن گوینده هایی هستن که تکنیکالن، یعنی تو کارشو میشنوی میگی چه تکنیک خوبی، چه اجرای خوبی. یه عده نه، خاطر انگیزن، نوستالژیکن، میگی این همون صدا قشنگه تو فلان فیلم است، تو فلان صدای خاطره سازی داشته. دقیقاً. جفتشون هم کارشون خوبه. اصلا اینجا صحبت ما این نیست که کی از کی بهتره. خدمت شما عرضم که من تقسیم بندی رو دارم میگم، چون باز کاری انجام میدن که عده کمی دارن انجامش میدن، واسه همینه که درآمدش خوبه. از طرفی دوبله هم قبلا درآمدش خوب بوده 20-30 سال پیش، بنا به دلایلی که حالا مثلا جوانها نمیتونستن ورود پیدا کنن، نمیتونستن مشغول بازارش به کار، بسته بود و اینا، هر کسی رفت برای خودش یه کسب و کار، یه استودیویی راه انداخت و زیر قیمت، یعنی اون مزیت رقابتی و با قیمت شکنی و اومد انتخاب کرد، دمپینگ و اصطلاحاً انتخاب کرد برای اینکه بتونه سریال بگیره، فیلم بگیره. و از اونجایی که هیچ کسی مثلا نیست که بگه فاکتورت کو من ببینم و اینا، هر کسی هم که قیمت شکنی کرد، هر کسی هم که قیمت شکنی کرد گفت من با قیمت خوب کار گرفتم، من با قیمت خوب فیلم دوبله کردم. و کلن رفته این کار نابود شد. اما من خودم از سال 88 که دوبله رو شروع کردم و از سال 90 اومدم تو گویندگی تبلیغات، بعد چند سال که دیگه کار میکردم، یه بازار کار نسبی پیدا کرده بودم، سال 94 اومدم در واقع این استقلال رو به نحوی گسترده تر کردم. اولش با یه رکوردر حرفه‌ای، بچه‌ای که تو کار صدا هستن با رکوردر زوم آشنایی دارن. یه سری کارهایی که مثلا کارهای معمولی بود رو اومدم با اون ضبط کردم، کاری که حالا مثلا رد بالاتر بود اونا رو تو استودیو ضبط می‌کردم، استودیو اجاره می‌کردم. خب ناگفته نماند بچه‌ها، هیچ چیزی جای استودیو رو نمیگیره. یعنی استودیویی که حرفه‌ای هست، مثلا اومده 5 میلیارد 10 میلیارد 100 میلیارد هزینه کرده برای تجهیزاتش، اون یه علتی داشته و هیچی استودیو رو نمیگیره. صحبت من سر ضبط‌های کوچیک و بی اهمیت بود. با این شروع کردم، بعد رفته گسترده تر کردم. یعنی یه میکروفون کاندانسر گرفتم، بروبرد با یه پد ایزولاتور آکوستیک و یه سری نریشن‌ها رو اومدم دوباره میرفتم استودیو و یه سری نریشن‌های معمولی و گفتم اون معمولی هم باید کیفیتش خوب باشه، نمیشه که مثلا اونجوری باشه. بعد اون رکوردر رفت کنار، میکروفونه رو یه کارت صدا خریدم، کارت صدای زوم خریدم و زدم بهش. و بعد اسپیکر مانیتورینگ رفتم گرفتم، گفتم حالا باید شنیدنم هم درست شه. بعد رفتم هدفون بیر داینامیک خریدم. رفته بعد رفتم سیستم رو عوض کردم. بعد دیگه کلن دیگه خانواده‌ام البته خیلی مشوق بودن، گفتن که تو که این همه میری چیز میز میخری و اینه برای کیفیت، خب برو استودیو بزن. دیگه گذشت سال 98 این استودیویی که میبینید هم زده شد. یعنی سال 10 فعالیتم. اینجا هم باز خیلی مهمه، یه نفر که مثلا تجربه این نداره، مثلا سال دوم، سال اول، یه شبه راه 100 ساله رو سال سوم ریسک شما استودیو بزنی. باید استودیوهای مختلف فعالیت بکنی، با اون مقوله فنی آشنا بشی، با نرم افزار آشنا بشی، با کابل آشنا بشی. این که مثلا از بسم الله بیای
استودیو بزنی. مثل اون داستان میکروفون نمیشه که گفتی. آره میترکه. آره. حالا چون اون دوستمه من نمیخوام باز کنم که چه بلایی سر میکروفون آورد و اینا، ولی آره یه وقتی ممکنه باعث بشه که شما سیستمت رو خراب بکنی، چون اون دانش لازم که چطوری با این سیستما کار بکنی و کسب نکردی. خیلی خراب میکنن سیستماشونو. و خدمت شما عارضم که اینجور مواقع خوش به حال فروشنده هم میشه. آره مثلا آره بیا بازارشون، آره بیا این چیز کن. حالا ما رفیق فروشندم زیاد داریم، نمیخوام چیز کن این سمت دستم خیلی بسته است. آره ولی دیگه خودت تا تهش برو. خدمت شما عارضم که این استقلال اتفاق میفته، فقط باید قبلش آدم مهارت لازم رو تا حدی کسب بکنه. باید آدم پل‌های ارتباطیش رو تو همون سیستم حالا یا کارمندی یا قبلتر از اون کارورزی یا کارآموزی پیدا بکنه و بازار کار میاد از دلش. یعنی اون نسبت عرضه و تقاضا که مطرح بشه، بر اساس اون عرضه و تقاضا بازار سمت شما با توجه به اون چیزی که کسب کردی میاد. یه سری باید و نباید ها داره. من الان دوبله رو مثال زدم که چرا خراب شد و چرا جزو درآمدهای ضعیفه. به خاطر همین مثلا به طرف گفتن که با قیمت پایین کار نگیر. اون برای اینکه حضور داشته باشه و زیست بکنه در اون فیلد با قیمت پایین رفته کار گرفته. اول از همه خودش سرخورده شده، خودش دیگه اصلا رغبت نکرده و اون بازارم از بین میره. بله استودیوشو مثلا جمع کرده. دوم این که اون شما مثلا تهیه کننده میاد بهت میگه که دونه اینقدر فیلم دوبله بکن، من مثلا استودیو تو غرق فیلم میکنم. شما اگه فیلم آره سر خرمن شما مثلا اگه یه فیلمی و چه میدونم مثلا قیمت یه فیلمی فرض کن 10A میای شما با 2A دوبله میکنی. درسته که بهت فیلم زیاد میرسونه، وعده سر خرمنم میده که مثلا سود بیشتر میکنی، که اشتباه هم میکنی. شما اندازه مثلا 100A کار میکنی ولی مثلا چه میدونم مثلا 10A دستتون میگیره، مثلا 5A دستتون میگیره که اونم اشتباهه. ولی در اصل داری فیلمی 8A به اون کارفرمایه، به اون تهیه کننده سود میرسونی. اون 8A کمتر هزینه کرده و 2A به تو داده. بماند که پول گوینده هم باید بدی، پول مترجم، پول بانساز و استهلاک اون تجهیزاتی که داری هم باید حساب بکنی. استهلاک استودیو، نمیدونم حالا اگه اجاره‌ای هست، اگه قسطی هست، اگه وامی هست، همه اینا هم هست. و تهش واقعا سرخوردگیه. اینا یه کتابی هم هست روباه‌تر از روباه، خب که خیلی درباره این چیزا هم صحبت کرده. اینا آره دست خودشون هم نیست، یعنی به قول گفتنی میان نقش یک روباه رو بازی میکنه. خودش میدونه چی داره میگه اون تهیه کننده، ولی میاد نقش اون روباه رو بازی میکنه برای اینکه حالا خودش سود بکنه. شما خیلی جدی نباید بگیرید. من این نکته بگم، ببینید توی بحث استراتژی کاهش قیمت، خب خیلیا موقع شروع کارشون میگن آقا من اینو مثلا ارزون تر بدم بره، اوکی، مثلا کارم اول بگیره، قیمتم مناسب تر بدم، کارم بگیره. این پیش‌فرض همه آدما هست. یعنی شما چه ایرانی باشه، چه غیر ایرانی باشه، چه تجربه داشته باشه، چه تجربه نداشته باشه، این پیش‌فرض میاد تو ذهنت که آقا من قیمتم ارزون تر بدم که مشتری جذب بکنم و مثلا بعدش پله پله ببرمش بالاتر و پله پله به اون قیمت اصلی خودش برسونم. اولا اینکه توی بحث استراتژی قیمت، شما وقتی قیمت رو میذاری ملاک کار خودت، یه نفر همیشه هست که از تو ارزون تر بده و پروژه رو اون بگیره. یعنی شما مثلا باورتون نمیشه، ما یه زمانی مثلا سایت طراحی می‌کردیم، مثلا عرفش این بود که مثلا شما اون موقع مثلا 10 میلیون تومان بگیری بابت یک سایت، اوکی، 4-5 سال پیشو دارم میگم. بعد یهو مثلا عجیب غریب توی سری از این سایت‌ها که فریلنسرها می اومدن توش، خب ما مجموعه بودیم، مثلا 3-4 نفر بودیم، یهو مثلا یه نفری از یه شهر دیگه
میزد مثلا سایتی که با 10 میلیون میشد انجام داد مثلا یومینش با 1,500,000 و 2 میلیون تومان ما اینو انجامش میدیم و خیلی راحت پروژه جذب اون میشد. و جالبش این بود که وقتی پروژه جذب میشد، اولا که اون آدم به اون پولش میرسید و شاید اون پول واقعا واسش ارزشمند بوده، یعنی با اون هزینه هایی که داشته، به هر حال تیم نبوده، یه نفر بوده توی شهر دیگه بوده، هزینه کمتری داشته، اون 1.5 اتفاقا واسش خوب بوده. ولی اکثرا تجربه بدی رو داشتن مشتریایی که میرفتن سراغ اونا و بعد از این اون هزینه دوباره میومدن سراغ ما، ولی با یه عینک بدبینی. یعنی آقا بیژن این خیلی اوقات میگم وقتی تو یه کاری رو ارزون داری انجام میدی، از خانم گفتن هیچ ارزونی بی علت نیست، اوکی، هیچ گرونی هم بی علت نیست. البته بمونه یه سری این وسط دارن کره میگیرن از این ماجرا، ولی خب حواستون باشه اگر دارید ارزون میدید، خیلی اوقات این تصور تو ذهن مشتری میاد که نکنه یا کارش خوب نباشه، با اینکه شما تجهیزات کاملا اگه مشتری حرفه‌ای باشه، اگه کارنامه درخشانی داشته باشه، اگه تهیه کننده باشه که مثلا با بزرگان اون عرصه کار کرده باشه تو هر موضوعی، یکم به شما شک هم میکنه. آره، یعنی این قیمت ارزون دادنه خیلی اوقات میشه گفت تصمیم گیری خیلی پر ریسکی محسوب میشه که تو اگه از یه حدی پایین‌تر بدی، احتمال داره که طرف مقابل شک بکنه و اصلا بگه که این از کجا معلومه مثلا کارش خوب باشه، یعنی از اون طرف نخره. از یه طرف اگه ارزون بدی و مشتریان زیادی جذب کنی، خیلی اوقات داری اولا که اون بازارت رو خراب میکنی و اصطلاحا مشتری‌ها رو داری بدعادت میکنی که همیشه با اون قیمت کار بکنه. من خیلی از دانشجوام بودن که با یه قیمت پایینی مثلا هی جشنواره میذاشتن، هی میفروختن، فروش خوبی هم داشتن، ولی بعدش که مثلا به خاطر دلار و نمیدونم ارز و این چیزا و کمبود اون محصولاتشون مجبور شدن قیمتشون رو ببرن بالا، یا فروششون عجیب اومد پایین، هم حجمش اومد پایین هم مقداری. که من یه مثالی رو بزنم که خاطرم هست. همیشه خودتون رو بذارین جای طرف مقابل. من از یک فروشگاه اپلی اکسسوری قیمت کردم، قیمتی رو اعلام کرد، یه خورده بالا بود. گفتم که یه کالای قیمت مناسب نداریم. گفتش که ما کیفیت مناسب داریم، قیمت مناسب نداریم، کیفیت مناسب. کات یه فروشگاه متفرقه در یک جای حالا آن آفیشیالی برگشت مثلا گفتش که اصلا ببر، اصلا هر چی دوست داشتی، نه اصلا نخواستی هم مال خودت، یه چیز اینجوری. خب یعنی یه دیالوگی که اگه کسی تارگتش قیمت باشه نخواد هزینه بکنه خیلی استقبال میکنه. ولی اومدم خودمو گذاشتم جای مشتری، گفتم که خب پس مشتری که اگه دنبال کیفیت باشه اتفاقاً میره سراغ همونی که گفته نه قیمت مقطوعه و ما کیفیت مناسب کارامون، ما قیمت مناسب اصلا کار نمی کنیم و اتفاقا میره سر وقت اون. میگین حتما یه چیزی دا اگه اینجوری بود که اگه بازار نداشت که در اونجا رو بسته بود، اگه کسی مثلا نمیخرید ازش کلا باید مثلا چی میگن مگس میپروند. قطعاً بازار داره، قطعاً عده‌ای هستن که کیفیت براشون مهمه و اینا. یعنی فکر نکنین که در دراز مدت باعث زیان شما میشه. زبان مسئله چینیه، میگه ما اونقدر پولدار نشدیم که جنس بیکیفیت بخریم. یعنی شما وقتی کار بیکیفیت سفارش میدی یا محصول بیکیفیت رو میخرید، محکوم به این هسته که دوباره هی اون سفارش رو بدی و چون چندین بار اون سفارش رو میدی، اگر حساب کتاب بکنی میبینی که اگر همون جنس خوبه رو یه بار گرفته بودی تا الان بیشتر واسط هم به صرفه تر بود، هم بیشتر به دردت میخورد. این یه چیز خیلی مهمیه. و نکته دومی که اشاره کردی خیلی باحال بود، به جای رقابت توی قیمت، توی مزیت رقابتی و کیفیتتون بیاید کار بکنید. مثلا طرف میگه ما ارزونتر نیستیم ولی مثلا ارسالمون رایگانه، ما ارزونتر نیستیم ولی پشتیبانی داریم که بقیه ندارن، ما ارزونتر نیستیم ولی مثلا نصب این کولر گازی مثلا رایگانه، ما ارزونتر نیستیم ولی چه میدونم فلان تضمین رو بهت میدیم که این اتفاق میفته، ما ارزونتر نیستیم ولی تضمین میدیم این خروجی واسط اتفاق بیفته، با این میکروفون همچین صدایی رو مثلا میتونی بگیری، با این تجهیزات همچین کاری واسط اتفاق میفته. ولی وقتی شما
ببین یه چیزیه که این مزیت یه چیزیه که شما باید پیدا بکنی تو کار خودت و برای خودته و خیلی سخته که بخوان ازت بگیرنش. خیلی اوقات یه جنس صدایی رو شما داری که دیگه کسی نمیتونه اون ازت بگیره، ولی وقتی داری انقدر اون کارو میاری پایین که در سطح قیمت داری رقابت میکنی، فرق نمیکنه تو کجا باشی، همیشه یکی ازت ارزون تر بده. ولی خب برگردیم سراغ بحث اصلیمون. گفتیم اولین پله توی راه انداختن کسب و کار اینه که شما یک محصولی رو انتخاب کنی یا یک خدماتی رو. من میخوام یه مقدار در مورد این صحبت بکنم که محصول چیه، خدمات چیه و چه فرق‌هایی با هم دیگه دارن، مزیتشون چیه و خلاصه اون تفاوت‌هاشون توی چه چیزهایی هستش. شما وقتی میخواید وارد یک کاری بشید، این کاملا بستگی داره. یعنی من اینجا دست مخاطب رو باز میذارم که انتخاب بکنه که دوست دارم من محصول بفروشم، یه محصول فیزیکی بفروشم، مثلا طرف دوست داره کیبورد بفروشه، نه گوشی موبایل بفروشه، موس کامپیوتر بفروشه یا هر چیز دیگه. نکته که خیلی مهمه اینه که بدون ما دو دسته محصول داریم. یه سری محصولات مصرفی که خیلی سریع مصرف میشه و تمام میشه، یعنی از بین میره و نه اینکه خراب بشه ها، تمام میشه. اوکی، این نکته مهمی. مثال دارم میگم، من یه بطری آب میخرم، اینو میخورم و تموم میشه. اوکی، ولی چه میدونم وقتی دارم از این کیبورد استفاده میکنم، کیبورد احتمال داره که خراب بشه، تموم شدنی نیست. محصولاتی که مصرفیه، ببین این باز برمیگرده به شمایی که دارید کار را میندازید. بعضی ذهنشون اینه که من دوست دارم آخر شب دخل داشته باشم، اصلا مهم نیست چقدر، من دوستم هر روز پول در بیارم. اوکی، اگر ذهنیت این شکلی که دوست داری هر روز یه مقداری پول در بیاری، برو سراغ محصولات مصرفی مثل کافه، مثل رستوران، مثل مواد خوراکی، مثل چیزایی که حالا مصرف شدنیه دیگه، خلاصه یعنی طرف استفاده میکنه و تموم میشه، مثل پوشاک. اوکی، اما اگه نه، حالا اینجا رو داشته باش، محصولات مصرفی سود کمتری داره به مراتب. اما یه دسته دیگه هست، محصولات چیه؟ محصولات حالا دیگه غیر از مصرفی ها، مثل این کیبورد، مثل تلویزیون، مثل چه میدونم هر چیزی، کولر گازی، کولر آبی، فرش، هر چی غیر از لباس. اینا مثل خونه، اینا خراب شدنیه و تعمیراتیه و سودش به مراتب بالاتره. اینجا رو داشته باشید. من الان چون اینو مشخص نیست بچه‌ها کی میبینن، مثلا 2 سال دیگه میبینن، امروز میبینن، من نمیتونم یه عددی رو بگم، ولی عرف سودتون رو هم حساب بکنید که اون سودی که برای شما داره آیا در راستای رسوندن شما به اون اهداف هست یا نه. خیلی آقا طرف داره یه محصولی رو میفروشه، یعنی داره توی بازار کوچیکی کار میکنه، بازارش خیلی محدوده، مشتریان زیادی نداره، از اون طرف حاشیه سودش هم کمه، درسته؟ خب این طبیعتاً بازار رو به رشدی نیست. حالا اسم نمیخوام بیارم، الان شاید مخاطبین ما جزء اون دسته ها باشن، ولی یه سری از این صنف‌ها هستن که واقعا الان خیلی از جوانان اقبال دارن سمت اون برن و اشتباه هم هست. حواستون باشه توی بحث کارتون، شما وقتی میخواید یک حالا بازاری رو انتخاب بکنید، یا بازارتون بزرگ باشه به اندازه کافی، یا اگر بازارتون به اندازه کافی بزرگ نیست، محصولتون حاشیه سود خوبی داشته باشه. یه مثال میگم، من نمایشگاه ماشین دارم، فقط دارم کار بنز میکنم، طبیعتا من شاید مثلا هر هفته حتی ماشینم نفروشم، ماهی 2 تا دونه، 5 تا دونه، 3 تا دونه کلا بفروشم، اونم مثلا خیلی رندوم، اونم کاملا شانسی، اصلا ممکنه من 3 ماه هم بازارم بخوابه، ولی اگر یه دونه ماشین بفروشم یهو مثلا شاید 50-60 میلیون تا 100 میلیون 200 میلیون هم من سود بکنم. گرفتی؟ ولی بازار من محدوده. از طرفی اگر من رفتم سراغ مثلا کافه، میدونم که یه محصول مصرفی، اکثر ایرانیان بهش علاقه دارن و هر روز مشتری خودش رو داره، در حالی که سود پایین‌تری هم داره به مراتب. پس یکی از این دوتا بسته به اون چیزی که دوست داری. اگر حوصلت خیلی میکشه، برو سراغ محصولات گرونتر، لوکستر که جامعه هدف کوچکتری رو داره و مصرفی هم نیست اغلب این محصولات.
چون محصولات مصرفی همه دسته آدم‌ها استفاده میکنن. اگر نه برو سراغ محصولات مصرفی تر که گردش اصطلاحاً طول عمر محصول پایینه، تون مشتری میاد چیکار میکنه؟ اون رو هی تجدید میکنه. این به کنار، بریم سراغ صنف شما. صنف شما جزء دسته خدمات محسوب میشه. میشه گویندگی دیگه. اوکی. خدمات یکی از ویژگی‌هاش اینه که تقریبا میشه گفت سود خیلی بالایی داره، چون شما دارید از یعنی کل اون ابزاری که داری ابزار خدادادیه که دست خودته. مثلا من چه میدونم مهارت ماساژ دارم، از مثلا دستام استفاده میکنم که مثلا اون خدمات رو انجام بدم. من مهارت خوشنویسی دارم، از دستام استفاده میکنم، هزینه هم نداره، یه خط بنویسم واسه من یا 10 خط بنویسم، نهایتا اینکم دستم درد میکنه اینجوری میکنم. اوکی. هزینه خیلی کمتری داره. به هر حال یه سری هزینه پنهان هم داره ها. مثلا یه استودیو شما میخوای، نمیدونم استهلاک وسایلت هست، یادگیری اون اطلاعاتی داره که چند سال واسه زحمت کشیدی، همه اینا رو بذاریم کنار، در کل به مراتب سود بیشتری میکنی شما موقع فروختن تا چیز. اما یه نکته هم حواستون باشه، اونایی که میرن سراغ خدمات باید 2 تا نکته رو توجه بکنن. یک، اینکه شما مهارت کافی رو باید داشته باشی توی اون تخصصی که میخوای واردش بشی. من وقتی میخوام مثال دارم میگم این هدفون رو بفروشم، این هندزفری رو بفروشم، خیلی لازم نیست در مورد فناوریش اطلاعاتی داشته باشم که این چی هست داخلش، مثلا چه اتفاقی داره میفته، در حدی که پاسخ مشتری رو بدی که مثلا این دستگاه پاسخ فرکانسیش اینه. ما چند جور مشتری داریم. مشتری که کاربری عمومی داره با هدفون، خب تو فقط باید بهش بگی این بیسش خوبه فلانش خوبه. یه مشتری اختصاصی داریم که طرف آهنگسازه، تو اونجا باید پاسخ فرکانسیشو بهش توضیح بدی، مثلا بگی این در این نقطه این فلان، این کالیبره فلان داره، این اطلاعات. ولی دیگه در حد مثلا دیگه مهندسی صدا و نه، در حدی که بتونی جواب اون مشتری رو فقط بدی. اما توی خدمات همین چیزی نیست. یعنی اگر کسی مخصوصا الان که مشتری‌ها خیلی سخت دارن هزینه میکنن بابت پروژه‌شون، اگر احساس بکنه که واقعا توی اون کار حرفه‌ای نیستی، خیلی اوقات پروژه رو بی‌رحمانه ازت میگیره و اصلا دیگه واسش مهم نیست که تو اول راهی، وسط راهی یا آخر راهی. اوکی. پس یه پیشنهادی که میکنم که خیلی حواستون باشه اینه که با تجهیزات کامل وارد اون خدمت بشید. یعنی علمش رو کامل داشته باشید. حالا تجهیزات اینا رو میتونید از این ور اون ور جور بکنید، ولی باید کاملا روی اون کار مسلط باشید. و یه عیبی هم که داره، شما اگر بخواید، حالا مباحثی که جلسات بعدی میخوام بهش اشاره کنیم، سیستم سازی و سیستم درست کردنه، که اگر شما سیستم سازی بلد نباشید توی خدمت، پروژه هاتون وقتی پر بشه به اندازه تایمی که دارید، دیگه از اونجا به بعد شما نمیتونید پروژه جدیدی رو بگیرید. یعنی تا جایی دستتون بازه که تایم داشته باشید، بعد از اون میدید سراغ کار دیگه و یه سقف درآمدی واسهتون ایجاد میشه. مثلا اگه من تعمیرکار چه میدونم موتورسیکلتم، ماشینم، حساب کتاب میکنم هر ماشین مثلا میانگین یه نصف روز از من زمان میگیره و من اگه روزی 12 ساعت کار بکنم، در بهترین حالت 2 تا ماشین میتونم کار بکنم و اگر جمعه هم کار نکنم 6 روز هفته میتونم مثلا 12 تا ماشین کار بکنم. دیگه 12 تامو نمیتونم بکنم 15 تا، مگر اینکه یه شاگردی بیارم، یه نفری بیارم، یه اوستکاری بیارم که اونم کنار من بتونه این کارو انجام بده. ولی توی خدمت، توی فروش محصول اینطوری نیست. ما الان خیلی آدما رو داریم که طرف یه نفره و داره مثلا روزی چند صد هزار تا محصول رو جابجا میکنه. یک نفر، حتی یه مثلا منشی هم نداره، یه نفری داره همین کارا رو میکنه. پس همه اینا رو باید بذاری کنار هم. من خیلی دارم MP3 میگم که حالا شما وارد اون ریزه‌کاریای کار خودتون بشید تو بحث خدمت و اون مزیت‌ها رو حالا از نظر گویندگی بگی، واسه کسایی که شاید علاقه داشته باشن بیان سراغ اصلا خدمت، مخصوصا توی گویندگی. ولی حواستون باشه این 3 تا رو بذار توی یک کاسه و ببین کدومش به دردت میخوره. محصول مصرفی با سود کمتر و مشتری بالاتر، محصولات لوکستر و با طول عمر بیشتر که خب مشتری میخره و ممکنه تا 4-5 سال دیگه هم اصلا سراغ تو نیاد، ولی طبیعتا سود بیشتری میکنی. مثلا دارم میگم یه نفری که همچین میکروفونی رو میخواد بگیره، شاید
بره تا مثلا 5 سال دیگه، 4 سال دیگه، 7 سال دیگه بخواد بیاد بخره. ولی با فروختن این سود زیادی میکنه اون کسی که داره فروش انجام میده. داریم محصولاتی که اینطوری هم نیست. بله. و بحث بعدی خدمات. این بستگی داره به اون تیپ شخصیتی اون آدم. بله. و اینکه داره تو چه بازاری فعالیت میکنه. دقیقاً. در ابتدا باید اون کارفرما توجیه بشه که چرا این قیمت بهش اعلام شده. کارفرمایی که نخواد حالا نه الزاماً کم پول بده، نخواد از یه حدی بیشتر پول بده، بله. یه سری دیالوگ هایی داره که همیشه به کار میبره. مثلا برای من مهم نیستش که تجهیزات شما چیه. دقیقاً. اصلا رود داشته باش، انتیوان داشته باش، اصلا فوکوس رایت قرمز رنگ 2i2 داشته باش. من ملاک و معیارم اینه، آره خروجی اینجوریه اونجوریه. و یه سری کارفرماها به اشتباه مثلا تفکرشون اینه که مثلا دوبله خوب فقط شامل کستینگ خوب میشه. یعنی از نظر اونا اینو در عمل نشون دادن، شاید به زبون نیاوردن، در عمل بارها و سالها نشون دادن که شما مثلا یه سری گوینده خیلی خوب رو دعوت بکن ولی میکروفون گذاریت ضعیف باشه، ترجمت ضعیف باشه، نمیدونم باندسازی ضعیف، میکس ضعیف. اونا میگن که ما دوبله های خوبی داریم در پلتفرممون، دوبله های بسیار خوبی داریم. میخوای اصلا زیرنویس فارسی استفاده کن، نمیفهم. یه علت این که من الان چند ساله که تمام قد ایستادم، حتی مثلا با بعضیاشون بحثم کردم، همینه که اصلا یا نمیفهمه که تو براش حاضری چی کار بکنه، یا خودشو میزنه میگه نه من کلن چون میخوام از انقدر بیشتر هزینه نکنم، من کلا مثلا دیسیپلین خودمو دارم، سیستم خودمو دارم. و اونجا استودیوهایی که خودشونو محتاج نشون بدن به این آدما دچار یه باختی میشن. پرانتز باز، سال 1401 تا 1400 فکر کنم 3 حالا اواسطش من شمردم 25 تا استودیوی دوبله در بیرون از سازمان که خصوصی بودن جمع شدن. به خاطر همین که همین دیدگاه‌های اشتباه که تسلیمش شدن، گفتن که ما باید تو این قالب بریم، ما باید همراه بشیم و اینا. اوکی، سالی ما هم از این کارو میکنیم دیگه، سالی چند تا کار بد نیست، ولی تو دراز مدت شما بیای فله سریال بگیری و اینا، اون فرصت این که بگردی کار بهتر تو همون فضای استودیو با رزومه قوی تر چه از لحاظ مالی چه از لحاظ کارنامه‌ای پیدا بکنی و اون سال کارهای قوی تر داشته باشی و اینم از دست میدی به خاطر اینکه اعتماد کردی به حرف کسایی که اصلا ذهنیتشون چیز دیگه یه. و بعضیاشون هم حالا مثلا به خاطر کم تجربه بودنشون فکر میکنن، چون من دیدم، فکر میکنن که صرفاً این که یه مثلا یه 5 تا گوینده آس، یه 10 تا گوینده آس مثلا توی یه دوبله حضور داشته باشن، این دوبله الان میترکونه، این عالیه. یعنی میگم ما ترجمه رو خودمون میدیم بهت. ترجمهش چیه؟ همون زیرنویس فیلمه که اومده مثلا تبدیلش کرده به ورد یا PDF یا حالا یه حسابی که میخواد اتچ بشه و اینا. ترجمه کتابی با ترجمه فیلم خیلی فرق میکنه. مترجمش زبان فیلمنامه باید بلد باشه. اون قاتل با دکتر یکسان صحبت نمیکنه، ادبیاتش همه اینا رو دقیقاً. اصلا برای همین دستمزد مترجمه با سابقه با دستمزد مترجمه مثلا کتابی ممکنه متفاوت باشه، مترجمه فیلم. و اینا رو یا نمیدونن یا خودشونو میزنن به اون راه. و تو باندسازی هم به همین شکل، یه باندسازی فقط مثلا یه جوری سرسری یه کاری انجام میده، خروجی میگیره، یه سری سایت هم کلی بهش کار میدن چون داره خط قرمز اصلی اونا رو که سرعت نمیشکنه
اونا فقط میگم برسون روزی 2 تا کار بزن. 2 تا سینمایی میاد میکس و باندش رو انجام میده و هدفشون اینه که کار رو زودتر برسونه. ما بهش میگیم کارهای کیلویی. کارهای کیلویی دیگه. آره دوبله باز به همین شکل. ارزش بابت تک کار به شما داده نمیشه و یه پروژه سنگین. بچه‌ها به این دقت نمی‌کنن که ارزش خودشون میاد پایین. اوکی، قسط داری، اجاره داری، 1 ماه، 2 ماه، 4 ماه این کارو کردی، این نشه زیر بار رفتی. اوکی، اگه بشه 200 دفعه 1000 دفعه دیگه مشکل از توه. تا چند بارشو 3-4 بارشو که این کارو کردی میگیم که به خاطر قسط بود و فلان. کلا تو این ماتریکس گیر کردی و نمیتونی بیای بیرون، مشکل از جای دیگه است. و من یه همکاری داشتم یه حرف جالب زد به من. با یکی از استودیوهای مشکلی پیدا کرده بودم. گفتش که ببین شما میری فلان سوپری یه خریدی میکنی، حالا کم فروشی میکنه، گرون فروشی میکنه، یا اصلا نه به قیمت میده، بد رفتاری میکنه، بد حرف میزنه. نرو، برو یه سوپری دیگه. خب اگه بری اون سوپری فردا پس فردا بعد اون دوباره تشویق میشه، آره بری هی ادامه بدی به این غیبت و ای فلانی اینجوری کرده اینا، حالا مشکل از توه. الان من حرف ایشون رو دارم تغییر میدم، میگم که اگه شما از یه حدی بیشتر بیای تن بدی به این موضوع و کوتاه بیای، دیگه مشکل از شماست. ببین خیلی مهمه که شما وقتی مخصوصا توی خدمات همچین اتفاقی میفته، سعی میکنی که بری روی کار بیکیفیت و اصلا کار فله و کار کیلویی. این باعث میشه که حالا خودتون هم همینطوری هستی دیگه، مثلا وقتی وارد یک بازاری میشی میگه این همونیه که مثلا اینطوری کار میکنه، اون کارش با کیفیت، این استودیو همون استودیویی که مثلا یه کار الکی میده، این اونیه که مثلا خروجی با کیفیت رو میخوام، این مشتریه باید بیاد توی این استودیو بگیره. شما بعد از یه مدتی شناخته میشید به اون آدمی که بیکیفیت، کم کیفیت و بعد از یه مدتی حتی اون پروژه ها هم دیگه سراغ شما نمیان و اگرم داشته باشید، یعنی اگرم با سرتون شلوغ بکنید، آخرش میبینی که طرف هیچی نداره، یعنی دستاوردی نداره. شلوغه ها، دستاوردی نداره. میبینید نه تونسته کارشو پیشرفت بده، نه تونسته پولی جمع بکنه، نه تونسته سرمایه گذاری بکنه، نه تونسته ارتقایی بده، فقط شلوغه. مثل خیلی از صنفایی که دارن صبح تا شب وقت میذارن، طرف میبینی جمعهش هم سر کاره، تا نصف شب داره کار میکنه، تا 10 سال دیگه‌ش هم بهش پروژه دادن، اما آخرش هیچی نیست. موفق بودن این یه شعاره. موفق بودن این از اوناست که باید وایرال بشه. موفق بودن با شلوغ بودن خواهشاً اشتباه نگیریم. الان خیلی هم میخوان خودشون رو مثلا موفق نشون بدن، خودشون رو شلوغ نشون میدن که آقا مثلا ما خیلی موفقیم، ناکن چقدر شلوغیم، ناکن چقدر مشتری داریم، ناکن چقدر صف مثلا واسه تشکیل داده شده. بعد میگه خب تشی شد، میمونه مثلا خب هیچی نیست. خیلی اوقات من یه مصاحبه شنیدم از این مجید باقربگی، بازیگر مجید تو قصه‌های مجید، فیلمش خیلی باحال بود. گفت چرا از اون بعد دیگه کار زیادی نکردی؟ گفت ببین اگر من کار زیادی انجام میدادم اون شخصیت قصه مجید از ذهن مردم پاک میشد. خیلی حرف قشنگ بود. اصلا ببین گفت من یه عمر همه افتخاراتم، همه درآمدم، همه عزت و احترام، همه چیم به خاطر اون مجیدی بود، اون کاراکتر مجیدی بود که تو ذهن آدم‌ها شناخته شد. اگه من رفتم سراغ گفت پروژه‌ای بازی کردم، ولی گفت سعی کردم اون پروژه‌هایی که شخصیت مثبت مجید رو تو ذهن آدم‌ها مثلا یادآوری میکنه اونا رو برام بازی بکنم، وگرنه خیلی از پروژه‌های دیگر رو مثلا من ردش کردم. خیلی این جمله مهمه که شما حواستون باشه به هر قیمتی کار نکنید، به هر قیمتی کارتون رو پایین نیارید و این باعث میشه که نه تنها شما درآمدتون بیشتر نشه بلکه اعتماد خیلی هم از روی شما میره. بله ممنونم از شما. این زنده باشین. یه چیزی رو در ادامه همین من تعریف بکنم. خدا بیامرز کیومرث پوراحمد که کارگردان همین قصه های مجید که فرموده بود، میگفتش که یه سری از تهیه کننده‌های صدا و سیما
یه منتی سرش گذاشتن که صدا و سیما باعث معروفیت تو شد. اون گفتش که نه، من باعث معروف شدن صدا و سیما شدم، من مخاطب کشوندم. حالا ما میگیم وسط اینو میگیریم، میگیم که آقا خانوم اگه شما اعتبار دادی، اعتبار هم گرفتی از اون آرتیست. اون آرتیست که اینجوری نبوده که مثلا هیچ اعتباری بهت اضافه نکنه، اونم یه چیزی بهت اضافه کرده. دو طرفه بود. شما فرض کن هیچ کدوم از اون بازیگرای مطرح، مثلا نه فقط تلویزیون، اصلا هر پلتفرمی، هر سایتی، هر چیزی که مردم فیلم و سریال نگاه میکنن، کلن همه اینا برن کنار، چی میشه؟ مخاطب ریزش میکنه. پس اینجوری نیست که صرفاً اون پلتفرم، صرفاً اون صدا و سیما. اینا رو دارم میگم که شمایی که یه وقت، حالا چه تو زمینه گویندگی، چه تو هنر، هر رشته، اصلا بیزنس، اومدن یک منتی رو گذاشتن، اومدن یک دیالوگ مشابهی رو گفتن، رئیس و رؤسا، حواست باشه که اگه داری اعتبار دریافت میکنی که واقعا هم ممکنه دریافت بکنی، اعتبار هم همزمان داری میدی، مخاطب داری میاری، حالا در حد توانت، در حد سوادت، به نسبت خودش. یکی از دوستام، یه گوینده خیلی سرشناس و معروف که اسم نمیارم، یکی از این حضرات دلال کارایی رو گرفته بود به دست و خیلی کم سن و سال و کم تجربه بود، ولی با زبون چندین کیلومتری که مثلا کار زیاد داریم و با دستمزد اینقدر بیا بگو و فلان و اینا. این یه اعتراضی میکنه بهش، میگه که این عددها خیلی پایینه، شما رقمی که کار میکنی و بگو، تهش اینه که من دیگه نمیگم بیای. بعد به این خیلی برخورده بود که مثلا یه دختر بچه مثلا جغله مثلا بهش همچین دیالوگ به یه آدمی که خیلی تجربهش زیاده و تقریبا نزدیک به استاده تو این عرصه، و گفتش که بیژن من چیکار کنم؟ گفتم میخوای حال اونو بگیری یا میخوای خودتو نجات بدی؟ گفت جفتش. گفتم یه جوری با ادبیات خودت بهش برسون که من به این کارا احتیاجی ندارم، آدم ارزونی نیستم و اگه میام در واقع لطفه، نه پولدار میشم نه فقیر میشم. و این شمایی که داری با این دیالوگا، با این حرفای روباهی، اگه بخوای مؤدب باشیم، با این حرفای روباهی داری یه چیزی رو به دست میگیری و به همه داری این حرفا رو میزنی که قیمت‌ها رو پایین نگه داری که یه چیزی تو جیب خودت بره. اینا رو یه جوری با ادبیات خودت بهش برسون و لفت بده. به این شکل لفت گروه. نظر شما چیه؟ ببین خیلی شاید این موضوعی که الان داریم تقریبا یه رو با هم در موردش صحبت میکنیم انقدر مهمه و همین ابتدای شروع کارم باید به بچه‌ها بگیم، چون گفتم اولش ما یه ذهنیتی داریم که اولش که داریم شروع میکنیم باید قیمتمون رو بیاریم پایین تا بتونیم اون مشتری‌ها رو جذب کنیم. ولی گفتم خیلی حواستون باشه، چون گول میزنه حجم کار، خیلی گول زننده است، خیلی وسوسه میکنه آدم رو که مثلا این داره میاره اونو آورد اینو آورد. ولی حواست باشه، ببین آیا تو داری با قیمت خودت کار میکنی؟ یعنی ارزش کار تو یه لحظه، همون لحظه من میگم لحظه استوب، آیا واقعا ارزش کارت اینه؟ بشین فکر بکن، ببین مثلا این همه زحمت کشیدی، این همه مثلا آموزش دیدی، این همه تخصص رفتی کسب بکنی، بعد به همون اندازه در میاری که طرف یک پنجم تو همون اطلاعاتو نداره، اون تجهیزاتو نداره، اون علمو نداره. اگر میبینی که نه جات درست نیست، سعی بکن که بعد از اینکه اون مقدار پول اون کف دیگه یه پولی در اومد خلاصه و دیگه اون نیازه رو نداشتی، یه مقدار خودتو بکشون بالاتر، چون مجموعه حرفه‌ای تر، آدم حسابی ترها، اونایی که خیلی خوشخلترن توی پرداخت، منظورمه اونایی که پروژه‌های سنگین و یه چیزی میدن که کارماتو قشنگ بهش عیار میده، اونا با این قیمت با تو کار نمیکنن. به همون علتی که گفتم فکر نمیکنن که با اون قیمت کار خوبی بهشون تحویل بدی، حتی اگر در واقعیت
شما کار خوبی بهشون تحویل بدی، اما قیمت یکی از عوامل مهمیه که آدم‌ها تصمیم میگیرن که شما کارتون در چه سطح کیفیتی قرار گرفته. این نکته خیلی مهمه. بسیارم عالی. همین. خیلی ممنون، متشکرم از شما. خواهش میکنم، ممنون از شما و دوستان عزیزی که دیدن. امیدواریم که این برنامه رو دوست داشته باشین و برنامه‌های جذاب و جذابتری تقدیمتون کنیم. ایشالله منتظر جلسه بعدی و قسمت بعدی باشید. خدا نگهدار. خیلی متشکرم. خدا نگهدار. استودیو آسمان صدا.